اینجا برمیگردیم میگیم که شما لطف کن اطلاعات مربوط به این رو بکش بیرون. میگم گالری، شما در واقع مقدار گالری رو فایند اور فیل کن، مقدار چی رو؟ دلار گالری. تمام شد. این اطلاعات کشیدن بیرون. ولی فایل در واقع دلار ریکوست، مقدار فایل ایمیج بود دیگه. تست میکنم ببینیم واقعا ایمیجی یا نه. خب میام اینجا و برمیگردم میگم اگر در واقع empty نبود، empty بود دلار فایل، ممکنه خالی باشه دیگه. اگر خالی باشه میام اینجا یه ایمیج درست میکنم، برمیگردم میگم که یه عکس درست میکنم، برمیگردم میگم که گالری شما مقدار ایمیج رو بیا بریز کجا، توی در واقع قسمتی که ایف امتی هستش دیدی هم میذارم، داره ایمیج رو نمایش میدم. خب میام اینجا شو دیتیلز و رفرش میکنم، میام این عکس رو در واقع میبینم هیچی توش نیست، سابمیت میزنم، میبینید درست کشید بیرون وقتی که حالت امتی باشه، یعنی هیچی قرار نکشه. خب در نتیجه میام میگم دلار گالری مقدار ایمیجت رو، دلار ایمیج رو بیار روش اووررایت کن. من این شکلی میذارم. یکی میاد میگه نه اصلا من هیچی نمیذارم. اوکی نمیخوام بذاری، در واقع یکی میاد فقط ایف رو براش میذاره، میگه وقتی امتی نیستش بیا براش قرار بده. من این حالت رو عادتیه، این حالت عادتیه، میتونی نذاری. برگردی بگی اگه امتی نبود بیا همون مراحلی که اون بالا انجام داده کپی کنید بذارید اینجا. خب عین همون، هیچ فرقی نداره. این عادتیه، من حالت عادتی میذارمش. خب السش چی میشه؟ خب هیچی. السش در واقع میشه اطلاعاتش رو یه عکس درست میکنه به نام ایمیج و برمیگردیم میگیم که فایل شما get client extension name هستش، درسته؟ میام استپ با هم میبینیم شما داره ایمیج رو میذارم، میام اینجا یه عکس میذارم، یه عکسی که غیر از این باشه، ایمیجز ایشون رو میذارم، سابمیت میکنم. بعد الان بریم عکس رو اسمش رو بده. اوکی درسته، نقلمون درست میشه. میام اینجا، بعدش میام یه پس ایمیج رو هم میذارم، بعد چک بکنم این وقت این همنام نباشه یا همون نام که الگوریتم قدیم گالری و در نهایت اسم گالری و میام میگم ایف اگر فایل اگزیست نبود مقدار در واقع پس ایمیج، اگر بودش که میام میگم ایمیج مساوی شما پایین تو هگز و رندوم بایتس رو میذاری 10 تا و در نهایت ایمیج رو بهش میچسبم، همه الگوریتم قدیم و در نهایت برمیگردیم که فایل موو کن کجا، ایمیجز گالری و مقدار ایمیج رو بفرست اونجا و در نهایت گالری ایمیج رو مقدار ایمیج رو بهش در واقع چیکار کن، یا اسمش رو سیف کن داخلش و در نهایت برمیگردیم میگیم گالری مقدار سیف و ریتن ریدایرکت روت مقدار بگو گالری ایندکس. خب قبل سشن مقدار فلش میام اینجا برمیگردم میگم مقدار آپدیت عملیاتی یه روز رسانی با موفقیت انجام شد و همین راحتی. این هم آپدیتش تمام، یعنی ظاهرا تمام. بیام اینجا عکس رو نگاه بکنم، اگر اشتباهی شد در واقع بهم خبر فقط قبلش اشتباه هم رو همینجا در بیارم. شما وقتی اینجا داری در واقع قرار میدی باید عکس قبلی پاک بشه که من یادم رفته دوباره اینجا انجامش بدم. شما که میخوای عکس رو بیا اینجا قرار بدی ولی عکس قبلی که داری آپدیت میکنی میخوای پاک بشه دیگه. بعد چیکار بکنیم؟ اینجا یه ایمیج دیلیت درست میکنم، برمیگردم میگم گالری در واقع ایمیج اسم قبلیه رو بکش بیرون و برمیگردم در واقع میگم دیلیت، همون پس دیلیت بذاریم اسمش رو که بقیه قاطی نشه. برمیگردم میگم که بریم ایمیجز گالری و مقدار در واقع ایمیج دیلیت رو بیا باش کانکت کن.
خب و در نتیجه آن کش کن. پس در واقع دیلیت شد. چیکار کردم؟ گفتم اسم قبلیه رو در بیار، بعد بیا برو توی این مسیر، در واقع میدونم توی این مسیر هستش دیگه. خب و بعد بیا دیلیتش کن، بعد بیا اسمش رو بخون و بعد بیا اینجا این مسیرش رو چک بکن ببین هم نامش هست، اگر بود بیا تغییرش بده، نبودم بیا مووش کن و در نهایت سیوش کن و به این صورت انجامش بده. یادم رفته بود این قضیه رو، این رو الان میرفتیم تازه دوزاره میافتاد که باید بیام این کار رو انجام بدم. خوب شد یادم. خب میام اینجا یه عکس همین رو قرار میدم و سابمیت برمیگرده، عکس عوض شد، با هم دیگه جانشین شدن. اوکی و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. دوباره میزنم سابمیت، خب عکس عوض نشد و اطلاعات اوکی. پس کارم عملیات بلوچستانی با موفقیت انجام شد. خب بریم که کامپلت داینامیکش کنیم.